سلام دوستان، امروز میخوام به گزینه‌ای در کرتن ها اشاره کنم چون تا به امروز بهتون نگفتم و گزینه کاربردیه. بیایم اول یه دیوار ترسیم کنیم. WA رو میزنیم و یه دیوار اکستریر انتخاب میکنیم و ترسیم میکنیم. از حالت دیوار خارج میشیم، دوباره WA رو میزنیم و یه کرتن وال انتخاب میکنیم. MS رو انتخاب میکنم، میگم از لول 1 تا لول 2 بره و تنظیماتش هم خب اوکیه. از 30 سانت آفست از بیس بده و منفی 30 سانت هم از لول 2 فاصله داشته باشه. وارد ادیت تایپش میشیم. در قسمت کانستراکشن یک گزینه‌ای داریم به اسم Automatically Embedded که این گزینه اگر اکتیو باشه به صورت اتومات وقتی که کرتنوال رو روی دیوار تنظیم میکنیم دیوار برش میخوره و کرتنوال اونجا ترسیم میشه. بریم ببینیم که چجوری میشه. اوکی میکنیم، در جای مورد نظرمون کرتنوال رو ترسیم میکنیم. میبینید دیوار کامل برش خورد، کرتنوال در اون قرار گرفت. حالا بریم مورد بعدی اشاره کنیم. دوباره WA رو میزنم، یک کرتنوال انتخاب میکنم. این سری اکستری گلیزینگ رو انتخاب میکنم. میگم همون تنظیمات باشه روش. وارد ادیت تایپش میشم و اتوماتیکلی ایمبدد رو حذف میکنم. اپلای و اوکی. و کرتنوالم رو ترسیم میکنم. همینطور که میبینید یه پیام اوورلپ به ما میده. میگه که دیوارها با هم دیگه اوورلپ شده. چرا؟ چون دیوار رو برش نده. برای حل این مشکل چیکار باید بکنیم؟ دیوار رو انتخاب میکنیم و از اینجا میایم اسپلیت ویت گپ رو میزنیم. میگیم از سر کرتنوال تا این ته کرتنوال رو برای من جدا کن. اگزیت میزنیم، دیوار رو انتخاب میکنیم. اگه نتونستید انتخاب کنید ببینیم با دکمه تب میتونید بین دیوار و کرتنوال و اعضای سازنده کرتنوال حرکت کنید. ببینید دیوار رو انتخاب میکنیم و پاک میکنیم. ولی بهترین گزینه اینه که شما همیشه اینو اکتیو نگه دارید. در هر حال وقتی وارد 3D میشیم میبینید ترسیم به درستی انجام شده. هیچ مشکلی پیش نمیاد. ولی شما وقتی که گزینه بهتری داریم برای اجرای کرتنوال بهتر از همون استفاده کنید که سرعت کار بالا بره. مرسی که تا اینجا همراه من بودید. خدا نگهدار.